Aggio risultato Instagram. وقعدت بالمال لا قاعد يسوي الناس قاعد يلاقي الناس من الشركة بریم بیرون. بعد بعد خواهی پیچانگا ها آره یه تکش رو سارم میگم میره درسمن کنم میگه میلیانی واسه دارم
آرمین نمیارید آرمین نگاه نوجهها أنا استحيت ما مصرح داریم تو کسی نداریم اگر بیدید شما خرید أول سويناه
کارتش گرفتم دیدم چی یاسمین اومد. یا نمیدی؟ اون وسطی ستارم الان تنهایان آرزوان که بود ایفرم که خاطر با تو کنم نداره من حتما ستاره يصير يعني تموت واقول سلم علي لا اقول مره مسكوت شو يصير لو سلمت شو يصير يعني تموت واقول سلم علي ولا اقول مره مسكوت خليتني يا غلا وقلبي مسجده خليتني يا غلا وقلبي مسجده يلا
النسمات يضبطون اتعلم على الصدعات ولك معلم على الاسمات يحكي الناصري معلم على اللوحات على الصدعات يضبطون الهم قطع نسات وقلوبنا ببغداد الهم قطع نسات وقلوبنا ببغداد منهم نشيل اگه عزاداری نبود خب اینجا مجمع میزنن آتیش با هیزم درست میکنن با آهنگ خیلی باشه آزاداری خیلی چیزا برگره چیز برگره این چیز برگره